دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. الانم حرف آخرم و همین اول زدم. من تا یه هفته دیگه اون پولو لازم دارم. به مجید قول دادم. اونم به طرف گفته خونه رو میخواد و به کسی قولشو نده. باید اون پولو کمتر از یه هفته دیگه بهم برسونی. وگرنه با هرس گفتم وگرنه چی؟ اون وقت میرم و همه چیزو به مادر شوهرت میگم که با یه مرد جوون دوستی. میگم که هفته‌ای 3 بار میبینیش. بهش میگم عروس نمونش عاشق شده. شوهرشو میخوابونه و میره پی دلش. کادوهای آقا محمدت هم که همه پیش منن. دیگه سند و مدرک معتبرتر از این. اصلا میدونی جرم همچین کاری چیه؟ من از مجید سوال کردم. اگه کسی تو رو با اون پسره ببینه میتونن تو رو محکوم به مجازات سنگ. نه، مطمئنم عاقل تر از اونی هستی که بذاری کار به اینجا بکشه. وحشت کل وجودمو گرفت. چنگی به دیوار زدم و با صدای خفه‌ای گفتم نه، زبیده خانوم باور نمی‌کنه. به من اعتماد داره. محال مزخرفات تو رو باور کنه. توران شونه‌ای بالا انداخت و ادامه داد. میتونی امتحان کنی. برو خوب فکر کن پوری. یادت بیار من همون تورانیم که واسه رسیدن به خواسته های خودم نه خواهر میشناسم نه حتی پدر و مادر. تو این زندگی تنها کسی که واسه من مهمه بچه‌ی تو شکممه. برای آسایش اون بچه از رو هر کسی که لازم باشه رد میشم. با حالی خراب رو گرفتم ازش و با قدمای لرزون از خونش بیرون زدم. باور نمی کردم خواهر تنیم همچین بلایی سرم بیاره. باور نمی کردم اینطور ازش بازی خورده باشم. تو تموم این مدت که منو تشویق به ادامه ارتباط با محمد می کرد واسم نقشه چیده بود. من احمقم باورش کرده بودم. توران علنا منو تهدید کرده بود اون شب. آخ که چقدر احمق بودم که بهش اعتماد کرده بودم و همه رازهای زندگیمو بهش گفته بودم. چقدر نادون بودم که اونو راهنمای خودم قرار داده بودم. اونم با دوز و کلک و نقشه منو تشویق میکرد به کار اشتباهی که میکردم. نمیگم خودم مقصر نبودم. اما تورانم کم تشویقم نمیکرد و بهم جرأت نمیداد برای ادامه این مسیر نادرست. ننه حق داشت که میگفت راز دلتو حتی واسه سنگ تو کوچه هم نگو. من احمقو بگو که چقدر کمکش کرده بودم. هر بار زبیده خانم پولی بهم میداد یا برای توران خوراکی میخریدم یا پولو میدادم خودش. من چقدر ساده بودم که فکر میکردم تو شهر غریب ما 2 نفر قرار پشت هم باشیم. قرار خواهر باشیم. نمیدونستم توران تموم اون مدت داشت تشویقم میکرد به ادامه رابطه تا به وقتش ازم سوء استفاده کنه. خدایا چطور اینطور ازش رکب خورده بودم. حالم بد بود. توران بد ضربه‌ای بهم زده بود. اشک کل صورتمو گرفته بود و به سمت مسیر نامشخصی میرفتم. ماشینا از کنارم رد میشدن و من حتی سرمو بالا نمی آوردم تا بهشون بگم واسم وایسن. هوا دیگه کاملا داشت تاریک میشد وقتی به خودم اومدم و دیدم توی خیابونی هستم که تا اون روز اصلا گذرم بهش نیافتاده بود. واسه لحظه‌ای هول برم داشت. اونقدر به توران و حرفاشو جور کردن اون پول فکر کرده بودم که سرم درد میکرد. اصلا مگه میشد اون همه پولو جور کرد؟ مگه 1 قرون 2 قرون بود؟ خدایا این مصیبت و قرار بود چطور از سر بگذرونم؟ نگاه توران اما بهم میگفت قضیه خیلی جدی‌تر از اون چیزیه که من فکر میکنم. پرسون به سمت خیابون اصلی رفتم و دستمو واسه اولین ماشینی که از روبروم رد میشد بلند کردم و آدرس خونه رو بهش دادم. باید میشستم فکر میکردم. باید 2 بار دیگه با توران حرف میزدم. اصلا باید آقا حجت رو تحت فشار میذاشتم تا خونه‌ای که قول داده بود و به نامم بزنن. اینجوری شاید توران از خر شیطون پیاده میشد. وقتی رسیدم به خونه با دیدن ماشین آقا حجت قدمامو تند کردم و به سمت سالن رفتم. 1000 بار حرفامو تو ذهنم مرور کرده بودم تا بتونم تو اولین فرصت اون خونه رو ازشون بگیرم. وارد سالن که شدم اما چشمم با آقا حجتی افتاد که با اخمای در هم روی مبل نشسته بود و خیره بود به در ورودی. به محض اینکه چش تو چش شدم باهاش آروم سلام دادم. تا منو دید با همون اخمای تو هم رفته و چهره عصبانی اومد رو برون وایستاد و گفت کجا بودی تا الان؟ واسه لحظه‌ای هول ورم داشت. اگه اتفاقی منو با محمد دیده بودن چی میشد؟ به سختی آب دهنم و قور دادم و آروم سلام دادم و گفتم پیش خواهرم. چیزی شده؟ آقا حجت کلافه گفت بشین باهات حرف دارم.
نگران روی مبل نشستم. با خودم گفتم بدبخت شدی پوری. فهمیدن. آقا حجت با همون اخمای درهم با تردید گفت مجید، شوهر خواهرت، بهش اعتماد داری؟ چقدر میشناسیش؟ انگار یهو آب سردی روی آتیش درونم ریختن. نفس راحتی کشیدم و گفتم من در حد همون شوهر خواهر میشناسمش. زیاد باهاش برخورد نداشتم. مقدار زیادی از بار آجیلی که این هفته رسیده بوده گم شده. این ماجرا تا قبل از اومدن مجید تو دم و دستگاه من هیچ وقت سابقه نداشته. با این حرف آقا حجت یهو کل بدنم یخ کرد. مجید و توران تا منو بدبخت نمی‌کردم ولکن نبودن. با صدای خفه‌ای گفتم مطمئنید کار مجیده؟ آقا حجت تکیه داد به مبل و گفت تقریبا. آدمایی که پیش من کار میکنن همشون بالای 10-15 سال کارگر منن. تو این سالها هم سابقه نداشته قد یه ارزن آجیل از انبار من کم بشه. اما الان صحبت از نزدیک به 300 کیلو آجیله. بار اولم نیست. اوایل در حد 30-40 کیلو بود. گفتم شاید من اشتباه کردم. شاید تو حساب کتابا خطا شده. اما این بار حرف 300 کیلو پسته است. هر کسی جای داماد شما بود الان داشت گوشه یه هلفدونی آب خنک میخورد. ولی من به احترام تو سکوت کردم. گفتم اول ماجرا رو به تو بگم. اگه میتونی حلش کنی. اگرم نه من جور دیگه‌ای برخورد کنم. وحشت و ترس کل وجودمو گرفته بود. نباید خودم قاطی این ماجرا میکردم. برای همین بدون فکر گفتم هر کاری که فکر میکنید به صلاح است و انجام بدید. مجید شوهر خواهر منه. اما اگه کار خطایی انجام داده باید به سزای کارش برسه. آقا حجت با تعجب نگام کرد و گفت مطمئنی؟ اگه تو بخوای من چشم میبندم رو این ماجرا. چون میدونم چقدر خواهر تو دوست داری و این ماجرا رو حال و روز تو هم تأثیر میذاره. اما بعدش دیگه نمیخوام این آدم پیش من کار کنه. عذرشو میخوام و مرخصش میکنم. با گیجی گفتم اما شما الان گفتید که نمیتونید از این دزدی چشم پوشی کنید. ابرویی بالا انداخت. بحث خواستن توه. اگه بخوای چشم میبندم. منتها به یه شرط. سوالی نگاش کردم. خیره شد توی چشمامو رو گفت باید بچه دار بشی. اگه قول بدی با عباس کنار بیای و اجازه بدی باردار بشی من فراموش میکنم همه چیزو. ماجرا با یه تشر حل میشه و حتی اگه بخوای میتونم جای دیگه دستشو بند کنم. احساس میکردم از شدت شرم و خجالت دارم آب میشم میرم تو زمین. سرم آروم پایین انداختم. باور نمیکردم که آقا حجت ازم همچین چیزی بخواد. کمی خودشو به سمتم کشوند و گفت نظرت چیه؟ با صدایی که انگار از ته چاه در میومد زمزمه کردم من نمیدونم. آخه هنوز سنی ندارم. نمیدونم. اینو گفتم و با عجله از جام بلند شدم و به سمت بالا رفتم. اصلا نمیتونستم در مورد این موضوع با آقا حجت حرف بزنم. من حتی وقتی عباس کاری به کارم نداشت قرص میخوردم. قبل از آشنایی با محمد به زور توران، بعدشم به میل خودم که یه وقت دستم واسه محمد رو نشه. میدونستم اگه بچه دار بشم باید تا ابد کنار عباس بمونم و من هرگز اینو نمیخواستم. اون شب دل و دماغ هیچ کاری رو نداشتم. دنیا رو سرم آوار شده بود. از طرفی تهدید توران و از طرفی هم حرفای آقا حجت داشت دیوونم میکرد و از پادرم میآورد. فردای اون روز وقتی تازه موهای عباسو خوش کرده بودم و داشتم لباساشو میبردم تا ربابه بشوره، صدای زنگ در خونه بلند شد و کمی بعد صدای ربابه به گوشم رسید. پوری بیا، خواهرته. میدونستم توران به این راحتی ها دست از سرم بر نمیداره. مخصوصا که امید داشت صدق سر من از اون زیر زمین نقلی بلند شه و خونه دار بشه. توران دیگه به کم قانع نبود به اینکه بیا تو خونه‌ای که به نام من میشه بشینه. اون طمع کرده بود که خودش خونه دار بشه و یه خونه درست حسابی بخره. حتی دیگه به یه خونه خوب اجاره‌ای هم راضی نبود. با دلهره به سمت حیاط رفتم. حالا که آقا حجت ماجرای دزدی مجیدو بهم گفته بود، اصلا دیگه دلم نمیخواست کمکی به توران کنم. هرچند قبل از اونم من پولی نداشتم تا بهش بدم. توران چنان قیافه‌ای واسم گرفته بود، انگار ارث پدری رو ازم میخواست و بهش بدهکار بودم. غرغر کنان گفتم واسه چی اومدی اینجا؟ کاری داشتی صبر میکردی تا خودم یه سر بیام پیشت. نیشخندی زد و با اون نگاهی که از دیشب عجیب ترسناک شده بود نگام کرد و گفت اومدم بهت یادآوری کنم تو این ماجرا اصلا شوخی ندارم. صبرم ندارم. بلجبار تعارفش کردم بیا داخل و رفتیم طبقه بالا. عباس روی صندلی مخصوصش نشسته بود و داشت یه دفتر سفید رنگ و خطکشی میکرد. توران که بهش سلام کرد حتی برنگشت نگاهی بهش بندازه. تورانم با خیال راحت روی مبل نشست و گفت چه خبرا؟ فکراتو کردی؟ با حرص گفتم خبر میخوای؟
یه خبر جدید واسط دارم. شوهر عزیزت از انبار آجیل پدر عباس دزدی کرده. بار اولش هم نبوده. اما این بار انگار خواسته بارشو ببنده. 300 کیلو پسته دزدیده. الانم اگه پادر میونی من نبود، به جای اینکه بیای اینجا دیدنم، باید میرفتی زندون دیدن شوهرت. میفهمی؟ توران خیلی حق به جانب رو ترش کرد و گفت: وا، هر کی همچین تهمتی به مجید زده حرف مفت زده. مجید هر کاری کنه دزدی نمیکنه. اینو مطمئنم. با طعنه گفتم: زنش که تو باشی انتظاری از خودش نیست. انگار یادت رفته ماجرای طلاها رو. توران با خشم از جا بلند شد. خواست حرفی بزنه که صدای قدمایی به گوشش رسید و پشتبندش مینا با سینی چای و شیرینی اومد بالا. تورانو که دید با محبت سلام کرد و گفت: توران جون، شیرینی‌ها خوشمزه بود. وای که نگم از اون لحظه و اون حالم. از شدت ترس قالب تویی کرده بودم. با نگرانی نگاهی به توران انداختم. توران نگاهی به شیرینی‌های توی ظرف انداخت و با گیجی گفت: نخورده، چطور بگم خوشمزه بود؟ مینا با لبخند گفت: اینا رو که نمیگم. شیرینی که دیروز واسط فرستاده بودم و میگم. پوری، مگه واسش نبردی؟ مهلت ندادم توران حرفی بزنه و سری گفتم: اصلا یادم رفت بهت بگم. از اینجا که ماشین گرفتم تا برم خونه ی توران، تو ماشین شیرینیا رو جا گذاشتم. حتما قسمت اون راننده بنده خدا بوده. دیگه به تورانم نگفتم که یه وقت دلش نکشه. حالم از خودم به هم میخورد که اینقدر دروغ به هم میبافتم. منی که زندگیمو پای دروغ باخته بودم، چطور میتونستم خودمم اینقدر دروغ سرهم کنم؟ اصلا ننه کی منو اینطور بار آورده بود؟ بیچاره ننه آسیه که اینطور دختراش یکی از یکی بدتر تو زرد از آب در اومده بودن. لعنتی به خودم فرستادم و دیگه چیزی نگفتم که مینا آهانی گفت و چند دقیقه پیشمون نشست و بعد تنهامون گذاشت. با رفتنش توران سری به نشونه تأسف تکون داد. خاک بر سرت. شیرینیا رو بردی دادی به اون مردک. خجالت نمیکشی؟ والا که لیاقت محبت این خانواده رو نداری. همه چی واسط فراهمه، لب تر کنی هر چی بخوای در اختیارت قرار میدن. بعد تو رفتی دل بستی به آدمی که اصلا نمیدونی ننه باباش کیه. الحق که خلایق هرچه لایق. من اگه جات بودم میدونستم با اینا چطور تا کنم که منو بذارن رو سرشون. اما تو بی لیاقتی. با خش در حالی که کل بدنم میلرزید گفتم: حرف جدید میزنی توران. تا دیروز همین تو نبودی که میگفتی باید برم دنبال دلم و عمرمو تو این خونه هدر ندم؟ مگه تو نبودی که هر وقت میگفتم احساس میکنم کارم اشتباهه و باید تمومش کنم میگفتی نه؟ اشتباه اینه که بمونی داخل این خونه و بپوسی. حالا چی شد رو عوض کردی؟ توران خیلی بی‌تفاوت در حالی که چای و شیرینیشو میخورد نگام کرد و گفت: من هر چی که گفته باشم تو باید عاقل باشی. اصلا من بگم تو خودتو برو بنداز تو چاه، تو باید بندازی. مگه خودت عقل نداری؟ به هر حال خودت خوب میدونی من اگه لب باز کنم و حرفی بزنم چه بلایی سر زندگیت میاد. از اینجا رونده و از اونجا مونده میشی. طلاقت میدن. پست میفرستم برای دل ننه. تا عمر داری باید غرغرای اونو بشنوی. تازه اگه بابت دل بستن تو رابطت با اون مرد بلایی سرت نیارن. بدبخت بیچاره. میدونی جرم همچین کاری چیه؟ البته که میدونی. سری قبل بهت گفتم. به نظرم اگه لطف کنن و بفرستن ده، اون وقت خیلی خوش شانس باید باشی که تهش زن یه مرد زن مرده یا طلاق داده بشی و لله بچه‌های مردم. تازه بدتر از اونش هم هست. ممکنه مجبور بشی زن یه پیرمرد بشی که 2 برابر سن آقامونو داره و تر و خشکش کنی. از اون ورم این آقا محمدت اگه بفهمه پوری خانومش نه تنها دختر یه تاجر نیست بلکه زن شوهر داره، اون وقت به نظرت چی کار میکنه؟ فکر میکنی دیگه تو صورتت نگاه هم میکنه؟ اش تو چشمام جمع شده بود. نیم نگاهی به عباس که غرق دنیای خودش شده بود انداختم و با بغض گفتم: تو واقعا خواهر منی؟ واقعا همخونمی؟ کاری که تو میکنی رو دشمن آدمم نمیکنه. میدونی اگه این کارا رو کنی زندگی من تباه میشه، تباهتر از اینی که الان هست. توران با عصبانیت خیز برداشت سمتم. من فقط و فقط به فکر زندگی خودمم پوری. میفهمی؟ همونطور که تو این مدت تو فقط به فکر زندگی خودت بودی. خوب گوشاتو باز کن و تهدید منو جدی بگیر. تا آخر هفته اون پولی که گفتم آوردی که هیچ. نیوردی اولین نفری که خبردار میشه مادر شوهر عزیزته. اینو گفت و چنگی به کیفش زد و بی توجه به حال خراب و زار من با عجله از پله ها پایین رفت. جون نداشتم که حتی از سر جام باشم. تمام تن و جونم میلرزید و فکر رو شدن دستم داشت دیوونم میکرد و همینطور تو دلم داشتم به خودم لعنت میفرستادم که اینطور پاکش برداشته بودم که یهو عباس برگشت سمتم و با کنجکاوی گفت: محمد کیه؟ وحشت زده نگاش کردم.
اصلا فکر نمی‌کردم توجهش به حرفای ما جلب شده باشه. واسه همین بریده گفتم محمد. آهان، توران میخواد اگه بچهش پسر شد میخواد اسمشو بذاره محمد. اما عباس انگار چیزای بیشتری میدونست که گفت تو که دختر تاجر نیستی. من میدونم. مادرم میگه آقات کارگره. واسه چی به محمد گفتی آقات تاجره؟ با ترس و وحشتی که نمیتونم توصیفش کنم گفتم چی میگی عباس؟ این حرفا رو کی بهت زده؟ شونه بالا انداخت و به خیال گفت خواهرت گفت. خودم شنیدم. به سختی آب دهنم و قورت دادم. عباس اصولا پر حرف بود و اگه حرفی به دهنش می اومد 100 بار تکرارش میکرد. اینو تو این مدت کاملا متوجه شده بودم. واسه همین با صدای لرزونی گفتم دیگه نشنوم این حرفو بزنی یا؟ توران اصلا همچین حرفی نزد. داشت در مورد دختر همسایه‌شون حرف میزد. اگه یه بار دیگه این حرفو بزنی منم باهات قهر میکنم و دیگه هیچ وقت باهات حرف نمیزنم. دیگه هم باهات نقاشی نمیکشم. یکم ترسوندمش بلکه ساکت بشه. اما واقعا امیدی نداشتم که عباس دهنشو ببنده و چیزی از اون حرفا نگه. حدسم هم درست بود. همون روز موقع خوردن نهار که حالا مدتی بود به اصرار الهه عباس هم سر میز با بقیه غذا میخورد. وقتی عباس تقریبا غذاشو خورده بود و پر حرفیش گل کرده بود رو به زبیده خانم گفت بچه توران اسمش محمده. زبیده خانم با تعجب نگاهی به من انداخت و گفت بچه به دنیا نیومده اسم گذاشتم واسش. اصلا از کجا میفهمم پسر یا دختر؟ لبخند نصف نیمه‌ای زدم و گفتم اسم که نه. توران میگفت دوست دارم اگه پسر شد اسمشو بذارم محمد. بعدم نگاهی به عباس انداختم تا متوجه بشه دیگه ادامه نده. پوری هم گفته دختر تاجره. به محمد گفته. اشک تو چشمم جمع شد و سرمو پایین انداختم. زبیده خانم تشری به عباس زد و گفت سر غذا اینقدر حرف نزن عباس. غذا تو بخور. با تشر زبیده خانم عباس زبون به دهن گرفت. اما نگاه‌های پرمعنای دانیال حالمو دگرگون کرده بود. باید اون روز حواسمو جمع می‌کردم و اجازه نمیدادم توران جلوی عباس اینقدر راحت صحبت کنه. بعد از نهار وقتی داشتم از فعله ها بالا میرفتم تا داروهای عباس رو بهش بدم دانیال به بهونه سر زدن به عباس به هم نزدیک شد و همونطور که از فعله ها بالا می اومد با طعنه گفت محمد کیه؟ نکنه رفیقته؟ نیشخندی زد و نگاهی به پشت سرش انداخت. وقتی دید کسی نیست طعنه‌ای به هم زد و گفت اگه چیزی لازم داشتی من هستم. تا من هستم غریبه چرا؟ اونقدر از حرفش حرصم گرفته بود که همین که خواست دستشو به سمتم بیاره با خشم لیوان پر از آب سرد و خالی کردم روشو با عجله از فعله ها بالا دویدم. قلبم تون تون میزد و اونقدر از همه طرف تحت فشار بودم که نشستم تو اتاقم و زدم زیر گریه. نمیدونستم باید چی کار کنم. از یه طرف توران و تهدیداش، از یه طرف دزدی مجید و انتظاری که آقا حجت ازم داشت واسه بچه دار شدن، از طرف دیگه محمد و دانیال و عباس. تو سرم هزار جور فکر و خیال بود. دلم میخواست میتونستم برگردم ده. آخه مگه من چند سالم بود که باید این همه عذاب میکشیدم؟ به جز ماجرای محمد که مقصر بودم، بقیه چیزا رو که من مقصر نبودم. این همه بدبختی سرم ریخته بود. با اون سن و سال کم و تو شهر غریب نمیدونستم باید چی کار کنم. اونقدر حالم به هم ریخته بود که حتی برای دیدن محمدم نرفتم. با خودم گفتم اصلا باید این رابطه رو تموم کنم. اینجوری دیگه تورانم نمیتونست تهدیدم کنه. ولی نمیدونستم با اون دل ساب مردم چی کار کنم. کل روز تو اتاقم خودم رو حبس کردم و گریه کردم. یه بار مینا به هم سر زد و وقتی حال روزم دید زیاد پیشم نموند و تنهام گذاشت. نزدیکای ظهر بود که زبیده خانم اومد تو اتاقم. یه سینی چای و شیرینی دستش بود. با محبت لبخندی به هم زد و گفت خوبی پوری جان؟ مینا میگفت از اتاق صدای گریه می اومده. خودت هم که حال نداری. سری خودم رو جمع و جور کردم و گفتم چیزی نیست. دلم واسه ننم تنگ شده. یکم هم با توران بحث کردم. زبیده خانم نشست کنارم. ماجرای دزدی رو حجت به هم گفت. منم حد زدم به خاطر اون به هم ریخته ای. یا شایدم به خاطر حرف حجت. زیر چشمی نگاش کردم و گفتم آخه من هنوز سنی ندارم. چرا باید به این زودی بچه دارشم؟ زبیده خانم تو جلد مهربونش فرو رفته بود و از در دوستی وارد شده بود. کلاً هر وقت کارش گیر بود و میخواست منو راضی به انجام کاری کنه با محبت با هم حرف میزد. کجا سنت کمه دخترم؟ 15 سالت داره میشه. تو ده هم سن و ساله تو حداقل یه بچه آوردن. بعدم هرچی سن کمتر باشه واسط بهتره. بعدم کمی به هم نزدیک شد و آهسته گفت قرص میخوری؟ یعنی میخوام بدونم تو این مدت حواست بوده و
کاری کردی که بچه دار نشدی؟ سری به نشونه نه تکون دادم. میدونستم اگه بگم قرص میخورم ممکنه جلومو بگیرن. واسه همین خیال زبیده خانم رو راحت کردم که هیچ راه پیشگیری نداره. زبیده خانم با لبخند گفت عیب نداره. سن جفتتون کمه. ولی تو هم سعی کن بیشتر با عباس باشی. خدا رو چه دیدی؟ شاید بچه دار که شدید عباس هم یکم وضعیتش بهتر بشه. آهسته گفتم به نظرتون اصلا درسته بچه دار بشم؟ وقتی عباس حتی نمیدونه بچه داشتن یعنی چی؟ وقتی نمیتونه در حق اون بچه پدری کنه، این ظلم به اون بچه نیست؟ زبیده خانم اما سری گفت چه حرفا میزنی دخترم؟ تو ما رو داری. حمایت دائمی من و حجتو. نمیذارم اون بچه هیچ کمبودی داشته باشه. اشک تو چشمم جمع شد و سر تکون دادم. اونقدر تو دلم پر از غصه بود که حوصله بحث کردن با زبیده خانم دیگه نداشتم. زبیده خانومم به خیال اینکه سر تکون دادن من از سر رضایت بوسه‌ای به سرم زد و گفت به خدا قسم پشیمون نمیشی. یه بچه که بیاری عزیزترم میشی پیش چشم همه. نوه ارشد خانواده رو تو به دنیا میاری. همین که به دنیا بیاد حجت زمین و خونه به نامش میزنه تا خیالت بابت آینده‌شم راحت باشه. زیر لب اما با طعنه گفتم عین خونه‌ای که قرار بود به نام من بزنن. زبیده خانم حرفمو شنید و گفت اونم به وقتش. اصلا به حجت گفتم همین که خبر آبستنی تو بهمون بدی ببره خونه رو به نامت بزنه. اینو گفت و با ذوق و شوق از اتاق بیرون زد. فکر میکرد من رضایت دادم به باردار شدن. اما خبر نداشت که تو سر من چه چیزایی میگذره. نمیدونست عروسش عاشق شده و دل و دین داده به مردی که 1000 جور دروغ براش گفته. حال و حوصله هیچ کاری رو نداشتم. تو سالن نشسته بودم و سعی میکردم سرمو با کتابام گرم کنم که چشمم به الهه افتاد. با سینی چای و شیرینی اومد کنارم. نزدیکم نشست و گفت میگم پوری، مراسم عروسی ما نزدیکه ها. خریدی چیزی نداری؟ ما قراره فردا بریم خرید. اگه دوست داری میتونی همراه ما بیای. نگاهی بهش انداختم. به حال روزش حسرت میخوردم. هرچی که من آرزوشو داشتم الهه به راحتی داشت. زمزمه کردم چیزی لازم ندارم. به اندازه کافی لباس دارم. ممنونم. الهه با محبت ادامه داد تو هیچ وقت در مورد خودت به هم چیزی نگفتی. چطور شد که راضی شدی با عباس ازدواج کنی؟ اصلا چطور با هم آشنا شدید؟ میدونستم که زبیده خانم به دروغ بهش گفته که من از خودم بوده با عباس ازدواج کنم. الهه هیچی از دروغای این خانواده نمیدونست و من به حدی ازشون دلگیر بودم که دلم میخواست حقیقتو به الهه بگم. واسه همینم با تلخی گفتم گولم زدن. دانیال خودشو جای عباس جا زد و اومد خواستگاری. سر سفره عقد نشست. تا یه مدت بعد از عقدمون من فکر میکردم اون نامزدمه. 1000 جور رویا و خیال بافته بودم. وقتی برای دیدن نامزدم اومدم اینجا فهمیدم هر چی گفتن دروغ بوده. منو به زور فرستادن تو اتاق عباس اصلی و به اینجای حرفم که رسیدم بغضم شکست و اشک نشست روی گونم. الهه با چشمایی که انگار میخواست از حدقه بیرون بزنه گفت چی میگی؟ یعنی دانی واقعا همچین کاری کرده؟ همچین دروغی بهت گفته؟ چطور تونستن؟ اصلا همچین عقدی درست نیست. خانواده‌ات چطور راضی شدن؟ با غصه گفتم من تو روستا بزرگ شدم الهه. اگه میخواستم از عباس جدا بشم 1000 جور حرف پشتم در میومد. دخترم نبودم. تهش یا تا آخر اونور دل ننم میموندم یا زن یه پیرمرد یا یه مرد زن مرده میشدم و لله بچه هاش. مجبور شدم بین بد و بدتر بد و انتخاب کنم. تازه زبیده خانم شمشیر رو از رو بسته بود و میگفت هیچ جوره نمیذارن طلاق بگیرم. بعدشم با همین تهدیدا و وعده وعید تونستن راضیمون کنن. الهه در حالی که صورتش برافروخته شده بود با حرص گفت ولی این کارشون اصلا درست نبوده. حق نداشتم با تو همچین کاری بکنن. من با دانیال حرف میزنم. کسی که اینقدر راحت به یه دختر مظلوم دروغ بگه معلوم نیست در آینده چه دروغایی به من بگه. اصلا با این حرفایی که تو زدی باید مراسم عروسی رو عقب بندازیم. اینو گفت و با حرص از جا بلند شد و از پله ها پایین رفت. نفس عمیقی کشیدم و سرمو به پشتی مبل تکیه دادم. خودم کم درد سر داشتم. الهه و دانیال رو هم به جون هم انداخته بودم و واسه خودم درد سر تازه‌ای درست کرده بودم. صدای بحث و داد و بیداد الهه و دانیال از تو حیاط به گوش می رسید. یواشکی رفتم سمت پنجره اتاقم و بازش کردم و سرکی به بیرون کشیدم. زبیده خانم در حال تلاش بود تا میونه رو بگیره و ساکتشون کنه. اما الهه صداشو برده بود بالا و داد میزد. شما دروغگویید. با 1000 دوز و کلک اون دختر بیچاره رو به عقد عباس در آوردید. معلوم نیست چه دروغایی به من گفتید تو این مدت. زبیده خانمم با حرص میگفت
صداتو بیار پایین الهه. ما تو در و همسایه آبرو داریم. نمیتونی دهنتو باز کنی یا هر چی دلت خواست بگی. اصلا کی همچین مزخرفاتی گفته؟ پوری به خواست خودش به عقد عباس در اومده. حالا از خودشم باشه. کم زمین و پول ندادیم بهشون بابت این عقد. الهه با خشم دستی تکون داد و بی توجه به اصرارای دانیال با قدمای بلند از خونه بیرون زد. تازه فهمیده بودم چه غلطی کردم. دانیالی که من میشناختم هرگز ساده از کنار همچین مسئله‌ای نمیگذشت. الهه خط قرمز دانیال بود. طولی نکشید که صدای قدمای بلند دانیال به گوشم رسید. هنوز بالا نیومده بود که فریاد زد: من پدر تو یکی رو در میارم پوری. تا خواستم به خودم بیام و فرار کنم برم تو اتاق، دانیال اومد بالا. ترسیده پشت عباس پناه گرفتم و زیر گوشش گفتم: داداشت میخواد منو بزنه عباس. عباس یهو قد علم کرد جلوم و رو به دانیال گفت: با پوری چی کار داری؟ برو ولش کن. زبیده خانم با گریه بازوی دانیالو گرفت و گفت: بیا بریم پایین، شر به پا نکن پسر. دانیال با حرص جلو اومد. بازوی منو گرفت و از پشت عباس کشیدم بیرون. شر رو این دختره به پا کرده. چیه؟ دیدی روی خوش نشونت ندادم؟ خواستی زندگی منو به هم بزنی؟ واسه چی رفتی اون مزخرفاتو با الهه گفتی؟ حرف دانیال تموم نشده عباس خودشو انداخت وسط. دو دستی کوبی تخت سینه دانیال. حرکتشون قدر ناگهانی بود که دانیال دست منو رها کرد و چند قدم عقب رفت و تو چشم هم زدنی هر دو با هم گلاویز شدن. صحنه خیلی ترسناکی بود. عباس قد بلندتر و درشتر بود، اما دانیال قوی‌تر. هرچی هم من و زبیده خانم جیغ می‌زدیم و تلاش می‌کردیم از هم جداشون کنیم، حریفشون نمی‌شدیم که نمی‌شدیم. عباس این بچه‌ها گاز می‌گرفت، لگد می‌زد و چنگ می‌زد. دانیالم با بیرحمی مشت به سر و صورت عباس می‌کوبید. به گریه افتاده بودم و دلم واسه عباس کباب بود. در نهایت اما با کمک مینا و سیما به سختی عباسو کشیدیم عقب. زبیده خانم جلوی دانیالو گرفت و با گریه گفت: شیرم و حرومت میکنم اگه یه بار دیگه دست روش بلند کنی. برو پایین. دانیال با نفرت رو به من گفت: به وقتش به حسابت میرسم دختر یه دهاتی پاپتی. اینو گفت و با حرص پایین رفت. با گریه نگاهی به صورت عباس انداختم. تفلک تموم صورتش کبود شده بود و از دهن و بینیش خون میومد. همش به خاطر من. داشتم دست به صورتش میکشیدم که زبیده خانم با حرص منو عقب زد و گفت: چی گیرت میاد از فتنه کردن تو زندگی دانیال؟ کینه تو تموم نشده؟ اون از شب آشنایی، اینم از حرفایی که بلاهه زدی. از خراب کردن زندگی این بچه چی به تو میرسه؟ هان؟ چیه؟ فکر کردی الهه بره تو میتونی جاشو بگیری؟ پس دانیال راست میگفت. تو بهش چش داری که تموم تلاشتو میکنی تا زندگیشو خراب کنی. مستحصل‌تر از همیشه با چشمه اشکی که خوش شده بود عقب رفتم. حرفی واسه گفتن نداشتم. مینا با غصه مشغول تمیز کردن زخمای عباس شد. عباس هم عین ابر بهار گریه می‌کرد و مدام از درد صورتش مینالید و با هر نالش انگار یکی قلب منم چنگ مینداخت. هر بار حماقت من باعث درد و رنج این بچه میشد و من هرگز دلم نمی‌خواست این اتفاق بیفته. بعد اون ماجرا سعی می‌کردم کمتر تو دید بقیه ظاهر بشم. میدونستم هیچ کس دل خوشی ازم نداره و در واقع چشم دیدنم هم ندارن. منم غرق بودم تو مشکلات خودم. همش تو فکر این بودم که اون پول کزایی رو چطور جور کنم و به پوران بدم تا دست از سرم برداره و نیاد همه چیزو کف دست زبیده خانم بذاره. اون روز داشتم لباسای تمیزم و تا می‌کردم که زنگ تلفن به صدا در اومد. جز من و عباس و ربابه کسی خونه نبود. ربابه هم احتمالاً تو حیاط بود که تلفن چندین زنگ خورده بود اما جواب نداده بود. بی‌حوصله به سمت تلفن رفتم. گوشی رو که برداشتم انتظار شنیدن صدای هر کسی رو داشتم الا محمد. باورم نمیشد زنگ زده باشه. صداش دلخور بود و نگران. معلوم هست کجایی پوران؟ 2 بار تا حالا رفتم سر وعدمون اما نبودی. 1000 بار اطراف خونتون پرسه زدم و نبودی. از نگرانی داشتم دیوونه میشدم. این سارای احمقم لش کرده بود و نمی اومد یه سراغی ازت بگیره. محمد داشت شماتتم میکرد و من به جای اینکه به شماتت اون گوش کنم یا هستم به این فکر کنم که شماره رو از کجا آورده یا به این فکر کنم که چرا به این خونه زنگ زده، به این فکر میکردم که هیچ کس تو عمرم اینقدر قشنگ اسممو به زبون نیاورده بود. اصلا جوری میگفت پوران انگار تک تک کلماتش میشست به تن و جونم. عین آدمای مسخ شده نفس عمیق کشیدم و زمزمه کردم: ببخشید، اوضاع خوبی نداشتم تو خونه. با داداشم دعوام شده بود، میترسیدم از خونه بیرون بیام و برام دردسر درست کنه. لحنش کمی ملایم تر شد و گفت: نباید به من خبر میدادی. این چند روز از فکر تو حتی نمیتونستم برم سر کار.
همه از دستم شاکی بودن که چرا حواسم جای دیگه است. گفتم خبر ندارید که یه دل داشتم، اونم سندشو زدم به نام یه دختر قجری. دختری که وقتی نگاش میکنی بند دلت پاره میشه. اومد قنداب بشه تو دلم از حرفاش که یهو چشمم به عباسی افتاد که روی مبل جمع شده بود و خوابش برده بود و لرزی به جونم افتاد اون سرش ناپیدا. شوهرم جلوم بود و من داشتم به نجواهای عاشقانه یه مردی که خدای روی زمینم شده بود گوش میکردم. من دوست دارم پوری. این چند روزه فهمیدم وقتی نباشی یه چیزی تو زندگیم کمه. انگار هوا برا نفس کشیدن نیست. انگار دنیا دیگه هیچ قشنگی نداره. میخوامت پوری. برای داشتنتم با هر کسی میجنگم. میخوام بیام خواستگاریت. اگه امروز جواب این تلفنو نمیدادی به خدا قسم فردا شب با گل و شیرینی در خونتون بودم. با تصور همچین اتفاقی وحشت به جونم افتاد. آخه اگه محمد میفهمید واقعیت زندگی منو، اگه میدونست من جلوی شوهرم دارم به حرفای عاشقانش گوش میدم، چی کارم میکرد؟ قطعاً دیگه توفشم روم نمینداخت. پوران، گوش میدی چی میگم؟ تو هم منو دوست داری؟ اگه بگی آره، هر صدی جلو رو هم باشه رو با کمک هم بر میداریم. منم کم کسی نیستم واسه خودم. وضع مالی خوبی دارم، وجه اجتماعی خوبی هم دارم. بیام خواستگاریت هیچ دلیلی برای مخالفت آقات و داداشت با من وجود نداره. سمسمه کردم. با پسرمون چی کار کنم؟ اون با من. خودم با پدرت حرف میزنم. بهش میگم من دخترتو روی تخم چشمام میذارم. بهش میگم جون و عمر من این دختر. هیچ پدریم بعد دخترشو نمیخواد. اونم اگه بدونه عشق بین ما واقعیه تن میده به این وسط. ناخودآگاه نم اشک نشست توی چشمم. قلبم تیر میکشید از فکر کردن به حقیقت ماجرا. واسه همین با صدای خفه‌ای گفتم فعلا وقت مناسبی واسه این حرفا نیست. الان بیای خواستگاری جواب رد میشنوی. یکم تو خانواده به مشکل خوردیم. بذار من اینا رو حل کنم. اما محمد نشنیده گرفت حرفم و گفت جواب منو ندادی پوران. تو همون قدری که من میخوامت خاطرمو میخوای؟ آهی از ته دل کشیدم. خدا خودش میدونست چطور مهر این مردو به دلم انداخته. مهری که انگار تو تار و پود تنم نهفته بود. انگار با بندی وصل بودم به این مرد. بندی که اگه پاره میشد جون من گرفته میشد. خیره شدم به چشمای لرزون عباس که انگار داشت بیدار میشد. دلو به دریا زدم و بدون فکر کردم به عواقب حرفم با صدای آرومی گفتم میخوامت. اینو گفتم و وحشت زده تلفن سر جاش گذاشتم. انگار صدایی که اون حرفو زده بود من نبودم. سرمو روی زانوم گذاشتم و زدم زیر گریه. گله کردم به خدایی که مهر این مردو به دلم انداخته بود. میترسیدم از عاقبت این همه دروغ و گناه، از عشق پاک مردی که آلوده کرده بودمش به 1000 دروغ. چنگی به دامنم زدم و از جا بلند شدم. از فرصتی که توران بهم داده بود هیچی باقی نمونده بود و من خیلی خوب میدونستم خواهر بیرحمم چشم می‌بنده رو رابطه خونیمون و حقیقت ماجرا رو به همه میگه. پس باید کاری میکردم. باید یه جوری اون پولو جور میکردم. خودم که اصلا دیگه پولی نداشتم. هرچی رو که زبیده خانم داده بود خورد به توران داده بودم. ولی میدونستم آقا حجت یه گاف صندوق تو اتاقش نگه میداره که احتمالاً پول زیادی هم داخلش بود. کلیدش رو هم میذاشت زیر پایه تختشون. اینو یه بار اتفاقی وقتی داشتم از جلوی راهرو اتاقشون رد میشدم از زبون خودش شنیده بودم. اون روزم هیچ کسی خونه نبود. همه برای دلجویی کردن از الهه رفته بودن و قرار بود تاریخ اصلی مراسم عروسی رو مشخص کنن. قبل از رفتنم زبیده خانم 1000 جور حرف وارم کرده بود که اگه الهه اومد و دوباره سوال جوابت کرد میگی اون روز دروغ گفتی و خودت به میل خودت زن عباس شدی. منم اونقدر درد سر داشتم که نمیخواستم شهر دیگه ای را بندازم و موافقت کرده بودم با درخواستش. دورو برم و پاییدم و یواشکی رفتم تو اتاقشون. گیج و سردرگم بودم و تمام جونم میلرزید. صدقه سر توران دوزی نکرده بودم که اونم داشتم انجام میدادم. تصور این که منو تحویل قانون بدن و اون حکمی که توران گفته بود و واسم اجرا کنن باعث شده بود برخلاف میل باطنیم دست به همچین کار ناشایستی بزنم. چرخی تو اتاق زدم و مدام از پنجره‌ای که دید به حیاط داشت حیاطو چک می‌کردم تا یه وقت گیر نیفتم. البته میدونستم روابط لازم نباشه بالا نمیاد، چون مدتی بود زانو درد داشت و بیزار بود از پله‌ها. با دستای یخ زده کلیدو از زیر پایه تخت بیرون کشیدم و در کمدو باز کردم و نشستم جلوی گاف صندوق. اشک کل صورتمو خیس کرده بود و مدام تورانو لعنت می‌کردم. چند باری کلیدو توی قفل انداختم، اما اونقدر دستم میلرزید که هر بار کلید از دستم میافتاد. با گریه رو زمین نشستم و چند تا نفس عمیق کشیدم تا بتونم کمی به خودم مسلط شم و
بعد دوباره کلیدو انداختم و این بار در گاف صندوق باز. از دیدن اون همه پول و طلا و دلاری که بعداً فهمیدم دلاره، دهنم باز مونده بود. اونقدر زیاد بود که اگه ازش 7,000 تومان برمی داشتم کسی نمیفهمید. یعنی من احمق اینطور فکر میکردم. البته نه که اینطور فکر کنم. دلم میخواست اینطور فکر کنم تا بتونم خودم رو قانع کنم واسه انجام کاری که قرار بود آینده و زندگیمو دگرگون کنه. با دستای لرزون بدون اینکه نظم چیزی رو به هم بزنم از قسمت پشتی گاف صندوق چند بسته پول برداشتم و بدون اینکه بشمرمشون گوشه‌ای گذاشتم. بیشتر از اون نمیتونستم بردارم چون توی یه نگاه مشخص میشد و لو میرفت. سری در گاف صندوقو بستم و همه چی رو به حالت اول برگردوندم. کلیدو سر جاش گذاشتم و سری پولا رو برداشتم و زیر لباسم قایم کردم و با پاهایی لرزون و قلبی که داشت تو سینم محکم میکوبید از اتاق بیرون زدم. وقتی مطمئن شدم عباس سرش به کار خودش گرمه با عجله وارد اتاق خودم شدم. قلبم تون تون میزد و تمام تنم عرق کرده بود. سری پولا رو جایی بین لباسام مخفی کردم. وقتی نگاهم تو آینه به صورتم افتاد چنان رنگم پریده بود که هر کسی منو با اون حال میدید میفهمید یه غلطی کردم. سری از ماتی که روی میز برداشتم و به انگشتم زدم و به گونه‌هام مالیدم تا از رنگ پریدگی نجات پیدا کنم. سر و صدای بستن در و حرف زدن که به گوشم رسید فهمیدم زبیده خانم و بقیه اهل منزل برگشتن. دعا می‌کردم حالا سراغ اون گاف صندوق نرن وگرنه اولین نفری که بهش شک می‌کردن بی برو برگرد من بودم. من خاک بر سری که تو منجلاب افتاده بودم و داشتم دست و پا می‌زدم. با دست و پایی لرزون رفتم پیش عباس که عباس با هیجان گفت الهه اومده. صداش میاد. اون 3 روزی که الهه قهر بود انگار بیشتر از این که به دانیال سخت بگذره به عباس سخت گذشته بود. نگاش کردم و گفتم دلت واسش تنگ شده بود؟ با هیجان گفت خیلی. آخه الهه خیلی قشنگه. کاش جای این که زن دانیال بود زن من بود. تو میشدی زن داداش دانیال. بعدم یهو با جدیت گفت نمیشه جای تو الهه عوض بشه. سری به نشونه افسوس تکون دادم و گفتم اینو دانیال بشنوه کتکت میزنه ها. تو رو خدا دیگه اینو جایی نگو. پا به زمین کوبید و با هرس گفت کاش جای تو اون همیشه پیشم بود. حرفش تموم نشده سر و کله الهه پیدا شد. تو همین چند روز صورتش تکیده شده بود و زیر چشماش گود افتاده بود. دانیالم با اخمایی در هم پشت سرش بود. شرمنده از جا بلند شدم و سلام کردم. عباس اما با هیجان جلو رفت و محکم الهه رو بغل گرفت و گونه‌شو بوسید. کجا بودی؟ چرا چند روز نیومدی پیشم؟ دلم واسه تنگ شده بود. و دوباره گونه الهه رو بوسید. جوری محکم میبوسید که من حس بدی بهم دست میداد. دانیال با هر ضربه‌ای به شونه عباس زد و گفت هی چه خبرت رابرا زن منو میبوسی؟ یالا برو پی بازیت. عباس این بچه‌ها لب ورچید و الهه هم با خش گفت وا دانی چی کارش داری؟ ولش کن بچه رو. بعدم خودش با محبت گونه عباس رو بوسید. عباس و آنی لب ورچیدش رو جمع کرد و نیشش تا بناگوش باز شد. دانیال نگاه تندی به من انداخت و گفت خودت حقیقت رو به الهه بگو، من حوصله بحث بی خود ندارم. الهه نگاهی به دانیال انداخت و گفت تو برو پایین. از اولم گفتم تو نگو. خودم با پوری حرف میزنم. اونقدر دست به سینه ایستاد و چپ چپ نگاه دانیال کرد تا بالاخره دانیال از او رفت و از فله ها پایین رفت. دانیال که رفت الهه نزدیکم نشست و با غصه گفت میشه لطفاً با من صادق باشی؟ میخوام بدونم واقعاً حرفایی که زدی راست بوده؟ واقعاً دانیال خودش رو به جای عباس جا زده بود؟ نگاهی به راه پله انداختم. دانیال داشت سرک میکشید. نفس عمیقی کشیدم و زمزمه کردم ببخشید، من نباید اون حرفا رو میزدم. هرچی گفتم از سر خشم و حرص بود. الهه با ملایمت گفت چرا؟ چه بدی از ما دیدی که خواستی حرصتو اینجوری خالی کنی و زندگیمونو خراب کنی؟ در حالی که سعی میکردم اشکم سرازیر نشه صادقانه گفتم وضع زندگی من مشخصه. خودت داری میبینی. من هیچ وقت نمیتونم عین تو زندگی کنم. هیچ وقت نمیتونم یه شوهر واقعی داشته باشم. وقتی میدیدم همه جوره بهت توجه میکنن حالم بد میشد. میخواستم اینجوری حرصمو خالی کنم. ببخشید. کارم درست نبود. برخلاف انتظارم که فکر میکردم الهه الان با شنیدن حرفام عصبانی بشه دست دورشونم انداخت و بغلم کرد و با محبت دستمالی به دستم داد و گفت گریه نکن پوری جون. من درکت میکنم. به عنوان یه زن میدونم چی میگی. اما خب این انتخاب خودت بوده. عباسم آدم خوبیه. مهربونه، با محبته. یکم بهش توجه کنی از 100 تا مرد عاقل بهتره. یه وقتایی مجبور نیمه پر لیوانو ببینی. همین که حمایت خانواده عباسو داری میتونی درس بخونی.
هرچی خواستی برای خودت فراهم کنی. پس دست روی دست نذار و درس بخون. پیشرفت کن، بچه دار شو. سازش با عباس اونقدر هم سخت نیست. کلی دل داریم داد و با محبت با هم حرف زد. عین یه خواهر واقعی، نه عین توران که فقط میخواست ازم سوء استفاده کنه. الهه که انگار خیالش بابت دروغ بودن حرفای من راحت شده بود، بوسه‌ای به گونه سردم زد و تنهام گذاشت و رفت پایین. با رفتنش عباس با حسرت گفت: الهه خیلی قشنگه. کلافه از جا بلند شدم تا سرمو با کاری گرم کنم و کمتر فکر و خیال کنم. دلم میخواست برم محمدو ببینم. یعنی هم اونو ببینم، هم پولا رو به توران برسونم و شرش رو از سرم کم کنم. شهری که نمیدونستم قراره چطور دامنمو بگیره. فردای اون روز حاضر و آماده از زبیده خانم اجازه گرفتم تا از خونه بزنم بیرون و سری به توران بزنم. اما هر بار زبیده خانم صدام میکرد، کل تن و بدنم میلرزید و با خودم میگفتم حتما فهمیده بخشی از پولای گاف صندوق گم شده. اما انگار هنوز کسی بو نبرده بود. پولا رو با عذاب وجدان گذاشتم تو یک کیسه و روش چند دست لباس گذاشتم تا کسی متوجه نشه. به زبیده خانومم گفتم لباسا رو میبرم برا توران. از اونجایی که مدت زیادی بود از خونه بیرون نزده بودم، دلم واسه محمد خیلی تنگ شده بود. برا محبت کلامش، برا حرف زدناش و خندیدناش. اصلا انگار هر جا رو نگاه میکردم محمد رو میدیدم. وقتی رسیدم به محل همیشگی فکر نمیکردم اونجا باشه، چون از قبل قول و قراری نذاشته بودیم. فقط طبق روالی که از گذشته داشتیم اومده بودم و فکر میکردم چون 2 بار بعد قولی کردم دیگه نمیاد اونجا. اما اونجا بود. با یه شاخه گل قرمز نشسته بود روی نیمکت و مدام اطرافش رو نگاه میکرد. چشمش که به من افتاد لبخندی به پهنای صورت زد و با قدمای بلند نزدیکم شد. اونقدر دلم براش تنگ شده بود که با دیدنش اشک نشست روی گونم. محمد با ناراحتی گفت: گریه میکنی پوران؟ چیزی شده؟ بین گریه لبخندی زدم و شاخه گل ازش گرفتم. فکر میکردم دیگه نمیای. خندید. منم فکر میکردم تو دیگه نیای. ولی خب دلتنگی و عادت بی اختیار منو کشوند اینجا. بیا بشین که کلی باهات حرف دارم. با فاصله ازش نشستم و گلو میبوییدم که گفت: چه خبر از خونه؟ چطور زدی بیرون؟ خواهرم و بستنه، خواستم سری بهش بزنم. به بهونه اون اومدم. این مدت چه مشکلی تو خونه داشتی که نمی اومدی؟ منومن کنن گفتم: طوری نیست. یعنی همون حرفا و بحثایی که تو همه خونه هاست. پدرم اصرار داره با پسرمون عقد کنم. محمد اخ میکرد. تو چی؟ تو هم همچین چیزی میخوای؟ سرچرخوندم سمتش و گفتم: من اگه همچین چیزی میخواستم الان اینجا بودم. واقعا خودمم نمیدونستم چرا اینقدر دروغ میگم. انگار خوشم اومده بود از دروغ گفتن و داستان ساختن. رفتن تو جلد دختری که دختر رویاهام بود. دختری که هرگز من نمیتونستم باشم. محمد نفس عمیقی کشید. بذار بیام خواستگاری. ما بیشتر از 1 ماه همدیگر رو میشناسیم. من دوستت دارم پوران. نمیتونم ازت بگذرم. حتی تصور این که یکی دیگه تو رو میخواد منو عذاب میده. با این حرفش یهو به هم ریختم و گفتم: فعلا که نذاشتم ماجرا جدی بشه. بذار یکم بگذره، آب و از آسیا بیفته، خودم خبرت میدم. محمد که حال روزمو دید بحثو عوض کرد. باید 2 روز بعد قولی رو جبران کنی پوران خانم. سالی نگاش کردم و اونم با محبت گفت: یه مهمونی دعوتم. یه مهمونی دوستانه با بچهای دانشگاه. میخوام ازت خواهش کنم تو این مهمونی همراهیم کنی. وحشت زده که نگاش کردم، گوشه دامنمو گرفت و خیره شد تو چشمام. به من اعتماد داری پوران؟ اعتماد؟ اصلا بعضی آدما انقدر زلال و پاکن که از روی چشماشون میشه شناختشون. محمدم از اون مدل آدما بود. لحن کلامش، رفتار محترمانش، مراعات کردن حریمی که بینمون بود، محبتش همه صادقانه بود. پس میتونستم بهش اعتماد کنم. واسه همین سر تکون دادم و گفتم: دارم. پس خیالت راحت باشه، جای بدی نمیبرمت. یه مهمونی ساده و خودمونیه با بچهای دانشگاه. نه نوشیدنی سرو میشه، نه قرار اتفاق عجیب و غریبی بیفته. صرفاً یه دوره همی دوستان است. منم اونقدر تو محیط کارم از دختری که عاشق چشما شدم حرف زدم که همه دوست دارن تو رو ببینن. با تردید گفتم: مهمونیتون چه ساعتیه؟ از 7 شب تا حدوداً 10 شب. خب من با چه بهونه‌ای بیام؟ آخه میتونی که نمیتونم شبو بیرون بمونم. اونم تا اون ساعت. من نهایتاً تا غروب میتونم بیرون باشم. نه بیشتر. محمد کمی فکر کرد. خودت میدونی دلم نمیخواد اذیت بشی یا مجبور بشی دروغ بگی. مگه نمیگی خواهرت از رابطه ما خبر داره؟ خب از اون کمک بگیر. بگو که به مادرت بگه یکم حال نداره و میخواد تو شب پیشش بمونی. منم از راه مهمونی میرسونمت خونه خواهرت.
شک داشتم تو قبول کردن پیشنهادش، اما طاقت ناراحت کردن محمدو هم نداشتم. واسه همین گفتم باید بهش فکر کنم. با خواهرم هم حرف بزنم، اگه شد بهت خبر میدم. اما نمیتونم قول بدم. سری روی کاغذ شماره تلفنشون رو نوشت و گفت بعد این همه وقت آشنایی ما هنوز شماره همدیگر رو نداریم. با کنجکاوی گفتم راستی نگفتی شماره خونه ما رو از کجا گیر آورده بودی؟ شیطون خندید و گفت منو دست کم گرفتی یا؟ از همسایه بغل دستیتون گرفتم. به بهونه خواستگاری از دختر خونه که تو مسیر دیده بودمش شماره گرفتم ازشون. رفتم و از تلفن همگانی سر خیابونتون بهت زنگ زدم. گفتم اگه خودت برداشتی صحبت میکنم. اگرم کسی دیگه ای برداشت که هیچی. هول ورم داشت و گفتم چی گفتی به همسایه؟ چیز خاصی نگفتم. فقط گفتم از دختر این خانواده خوشم اومده. میخوام شماره‌شون رو بدم مادرم باهاشون تماس بگیره. نفر اول که شماره نداد. کلی هم حرف وارم کرد که تو اگه میخوای مادرتو بیاری خواستگاری، شماره میخوای چیکار؟ دست مادرتو بگیر و بیارش. نفر دومی هم گفت شماره نداره. اما نفر سوم که از قضا یه پسر جوونم همراش بود، شماره رو بهم داد و کلی هم از خانواده تعریف کرد. همونطور که پوست لبمو میکندم و به این فکر میکردم که نکنه خانواده الهه باشن، سری تکون دادم و سوار ماشینش شدم. خیلی خوب میدونستم به زودی باید این رابطه رو تمومش کنم. محمد اگه حقیقت زندگی منو میفهمید، میرفت و پشت سرش رو هم نگاه نمیکرد. پس بهتر بود خودم هرچه زودتر این قائله رو تموم میکردم. حالم بد بود. تو کل مدتی که محمد داشت حرف میزد، من داشتم به این فکر میکردم که به چه بهونه این رابطه رو تموم کنم. دلم میخواست یه جوری تمومش کنم که یه خاطره خوب از هم دیگه تو ذهنمون بمونه. محمد منو رسوند به خونه توران و گفت من میرم سر خیابون. تو هم برو با خواهره در مورد مهمونی حرف بزن. اگه راضی شد کمکت کنه برگشتنی در موردش بیشتر حرف میزنیم. گفتم مگه مهمونی چه روزیه؟ آخر همین هفته است. ازش خداحافظی کردم و به سمت خونه توران رفتم. توران که در رو باز کرد و چشمش به من و کیسه توی دستم افتاد، لبخندی زد و گفت به به پول آوردی؟ با حرص وارد خونه شدم و گفتم آره آوردم بدم این پول حرومو بهت و بگم رابطه خواهری ما واسه همیشه تموم شد. این پولو که گرفتی خیال کن پوری مرده. هیچ وقت نمیبخشم توران. منو مجبور کردی که دست به دزدی بزنم. هرگز فکر نمی‌کردم تو عمرم اینطور خطایی ازم سر بزنه. خدا ازت نگذره. توران اما از اونجایی که به خواستش رسیده بود با ملایمت دستمو گرفت و گفت او چه خبرته حالا؟ نمیخواد اینقدر هرس بخوری. بیا بریم تو با هم حرف بزنیم. نمیخواستم باهاش برم. اما وسوسه رفتم به اون مهمونی کوفتی دست از سرم بر نمی‌داشت. با خودم گفتم مهمونی رو میرم و بعد همه چی رو با محمد تموم میکنم. و شاید این بزرگترین اشتباه زندگیم بود. با خودم میگفتم تا اون روز یه بهونه جور میکنم تا راحت این رابطه رو به هم بزنم. توران کیسه رو باز کرد. چشمش که به لباس افتاد اخماش رفت تو هم و گفت چی آوردی واسم؟ این 4 تیکه لباس قرار ما پول بودا. با حرص کیسه رو ازش گرفتم و لباسا رو ریختم بیرون و گفتم ایناهاش پولایی که از ترس تو دزدیدم اینجاست. تحویل بگیر. توران سر خیز برداشت سمتم و اسکناسا رو از دستم گرفت. چشماش برق زد و بی توجه به من تون مشغول شمردن شد. کار شمردنش که تموم شد با خشم گفت این که فقط 4000 تومنه. قرار من 7000 تومن بود، نه 4000 تومن. و پولا رو پرت کرد جلوم و با تهدید گفت حتی 1 قرون کمترم قبول نمی‌کنم. قرارمون 7000 تومن بود. چنگی به پولا زدم و با حرص گفتم به درک. میخوام که تا 100 سال سیاه قبول نکنی. منو بگو که به خاطر توی احمق خودمو به چه دردسری انداختم. دزدی کردم. منی که حتی تا حالا یه آب نبات بی اجازه کسی بر نداشته بودم. به خاطر توی لعنتی دزدی کردم. تو لیاقت نداری. کم تو این مدت بهت پول دادم. عرضه داشتی اونا رو نگه می داشتی. من همینقدر تونستم جور کنم. من همینقدرم به 1000 بدبختی و دردسر تونستم جور کنم. معلوم نیست که دستم واسهشون رو بشه و به خاطر همین کار پرتم کنن از اون خونه بیرون. 1 ریالم بیشتر نمیتونم. تو هم برو هر غلطی میخوای بکن. برو همه چیزو بهشون بگو. برو زندگی خواهرتو خراب کن. منم جلوی چشمات خودمو از می میبرم تا عذاب وجدانش تا ابد گریبانگیرت بشه. دستام این بیت میلرزید و ضربان قلبم اونقدر بالا رفته بود که هر آن احساس میکردم قلبم از سینم میزنه بیرون. اینا رو گفتم و از جا بلند شدم. پولا رو هم ریختم تو کیف دستیم. خواستم بیرون برم که توران دوید و جلومو گرفت. خیلی خوب تو هم. چرا جوش میاری؟
2-3 روز دیگه فرصت داری. 3000 تومن دیگه رو هم واسم جور کن تو این 2-3 روز. صدامو بالا بردم و با فریاد گفتم نمیتونم توران، نمیتونم. همینم با 1000 دردسر جور کردم. چرا نمیفهمی؟ میدونی اگه بفهمن من ازشون دزدی کردم زندگیم نابود میشه. اصلا برو هر چی میخوای بهشون بگو. بالاتر از سیاهی که رنگی نیست. به درک. اونقدر حالم بد شده بود که توران مجبورم کرد بشینم. لیوان آبی دستم داد و از در دوستی وارد شد. چرا جوش میاری پوری؟ من که چیزی نگفتم. والا اگه مجبور نبودم اینقدر بهت فشار نمی آوردم. وضع منو ببین. مجید هر روز داره بهم فشار میاره. به خدا دارم دیوونه میشم. اگه این بچه نبود تا حالا 1000 بار خودمو خلاص کرده بودم تا اینقدر تو رو عذاب ندم. فکر کردی من حالم خیلی خوبه؟ یا از خودم بوده بیام از راز یه دونه خواهرم سوء استفاده کنم؟ والا که مجبور شدم. به خدا مجید روز خوش واسم نذاشته. همش تهدید، همش فحش. ذله شدم دیگه. اگه همچین کاری کردم از سر ناچاری بوده. اینا رو گفت و زد زیر گریه. و من احمقم دوباره اون حس دلسوزی و مهربونی بیش از حدم سراغم اومد و دلم واسش سوخت. با خودم گفتم توران آبستنه. تحت فشاره. وضعش اگه بدتر از من نبود بهترم نبود. از خونه طرد شده بود و بدون هیچ مراسمی فرستاده بودنش خونه شوهر. مجیدم صدقه سر همین طرد شدن توران بود که یاغی شده بود و هر بلایی دلش میخواست سرش میآورد. اونم که غیر از من کسی رو نداشت. واسه همین دستشو گرفتم و نشوندمش رو زمین و با غصه گفتم حالا گریه نکن. آبستنی واسه بچت بده. توران که خیلی خوب میدونست چطور از احساسات من سوء استفاده کنه، مشت آرومی به شکمش کوبید و گفت ای کاش این بچه نبود. اگه نبود من اینطور بدون عزت و احترام نمی اومدم خونه شوهر. اگه این بچه نبود اصلا مجید جرئت میکرد با من اینجوری رفتار کنه. حرفی هم بزنم همش میگه تو رو ننه بابات نخواستن. تا ابد بیخیریش منی. زیاد غر بزنی میرم یه زن میگیرم سرت. به خدا خسته شدم پوری. با خودم گفتم این خونه جور بشه از این سگدونی نجات پیدا میکنی. بلکه یکم اخلاقش درست بشه. آهی کشیدم و گفتم نمیتونم توران. به خدا قسم نمیتونم. به جون ننه نمیتونم بیشتر از این پول بردارم. همینم اگه بفهمن میدونی چه بلایی سر زندگی من میاد. هر کار خطایی بوده من انجام دادم. دروغ گفتم، با مرد غریبه رفت و آمد داشتم، دزدی کردم ازشون. یکیشونو بفهمن من بیچاره میشم. من هنوز نگران اون طلاهاییم که تو اون سری برداشتی و من خیلی بچگانه بردم گذاشتم خونه تا فکر کنن عباس برداشته و مطمئنم که باور نکردن. حالا این دزدیم اومد روش. توران یهو اخ می‌کرد و گفت نه ترس بابا، هیچی نمیشه. از خودشونم باشه بچه‌ای کم عقلشونو تر و خوش می‌کنی. بعدم اونا مگه قرار نبود خونه به نامت بزنن؟ کو پس؟ زدن؟ نزدن دیگه. پس اونا هم دروغ گفتن. تو رو با دروغ سر سفره عقل نشوندن. بعدش هم که با وعده وعید دروغ سر تو شیره مالیدن. اگرم دروغی گفتی از خودشون یاد گرفتی دیگه. وگرنه ننه آقای ما که تو عمرشون دروغ نگفتن تفلکیا. حالا هم اگه میترسی برداشتن پولا لو بره، میتونی طلاهای خورده ریزشون رو برداری. اینجوری کسی هم شک نمیکنه. منم میدم مجید بره طلاها رو آب کنه. اگرم انجامش ندی همونی که گفتم. با وحشت نگاش کردم و گفتم به خدا بار اول شانس آوردم و کسی منو ندید. معلوم نیست بازم همچین شانسی بیارم توران. به خدا گیر میافتم، بدبخت میشم. اصلا این پول حرامه. چرا ما باید پول و طلاهای دیگرونو برداریم؟ اونا اگه ظلمی هم کردن در حق من کردن. خلاصه که هر ظلمی کردن به من کردن. اگه قرار بود کسی بخواد ازشون سوء استفاده کنه من بودم، نه تو. به خدا که من هیچی ازشون نمیخوام. توران اما دست بردار نبود. نه ترس بابا، کار یه لحظه است. وقتی خونه نیستم برو. اصلا تو چرا انقدر بزدل و ترسویی؟ بعدشم اونقدر تهدیدم کرد و اونقدر گفت که اگه بقیه‌شو براش جور نکنم میره همه چیزو با آقا حجت و زبیده خانم میگه تو منو تحویل قانون بدن و اونطوری که باید به مجازات برسونن که مجبور شدم بهش بگم باشه یه کاریش میکنم. اما از شدت ترس و دلهره آروم و قرار نداشتم. تو مخمسه گیر افتاده بودم که انگار هیچ راه خلاصی نبود و از اون بدتر هیچ راهنمای عاقلی هم نداشتم که بتونم باهاش مشورت کنم تا راه درست و جلوی پام بذاره، تا بگه چطور میتونم این قائله رو ختم به خیر کنم. تنها راهنمای من تو اون شهر توران بود که الان شده بود بلای جونم، که منو تشویق به دزدی میکرد و تهدید به این که لوم میده. توران که قول نصف نیمه ازم گرفت. تازه یادم اومد 1 ساعت محمد سر خیابون منتظر منه تا خبر رفتن یا نرفتنمو براش ببرم. واسه همین با همون حال خراب سر حرفو با توران باز کردم و
بهش گفتم محمد چه درخواستی داره. توران بعد از شنیدن حرفم کمی فکر کرد و گفت یه وقت نخواد ببره تو رو جایی بلا ملایی سرت بیاره. هان؟ بیرمق گفتم نه، محمد اصلا همچین آدمی نیست. تا حالا حتی دستش هم به من نخورده. خیلی مهربون و با محبته. خیلی پسر آقاییه. اصلا از چشماش مشخصه چطور آدمیه. آهی کشیدم و ادامه دادم. میدونی چیه توران؟ به خودم قول دادم این آخرین دیدارمون باشه. بعدش هم یه بهونه تو همون مهمونی جور میکنم و همه چیو به هم میزنم. طاقت ندارم توران. طاقت این همه اضطراب و دلنگرونی رو ندارم. هر بار میرم دیدنش با اینکه خیلی کنارش حالم خوبه، ولی همش دلهوره اینو دارم که یکی بفهمه، که اگه زبیده خانم بفهمه عروسی که اینقدر بهش اعتماد داره عین دخترای مجرد افتاده دنبال یه پسر چی کار میکنه. به خدا خواب شب بهم حروم شده. همش کابوس میبینم که دستم رو شده. من محمد رو دوستش دارم، اما نمیتونم با این شرایط ادامه بدم. به قول ننه بخت و اقبال هر کسی رو یه جور رو کنار یه نفر نوشتن. بخت و اقبال من اگه قراره با محمد باشه، زمین و زمانم به هم بچرخن، بازم ما رو کنار هم قرار میدن. اگرم نباشه که... توران سری تکون داد. خب حالا من باید چی کار کنم واسط؟ هیچی. میخوام به زبیده خانم زنگ بزنی بگی مجید پنجشنبه شب خونه نیست. اجازه منو بگیری که از بعد از ظهر بیام اینجا. از همینجا هم آماده میشم، با محمد میرم و آخر شبم میام اینجا. یه شب و فقط مزاحمتون میشم. البته اگه اشکالی نداره. توران کمی فکر کرد و بعد گفت اتفاقاً مجید چند وقت نمیخواد برده. اما اونقدر من بهش گفتم آبستنم و شب و خوف میکنم که نتونسته بره. بهش میگم پنجشنبه برده. هم چند تا کار داره، هم یه سری به ننه آقاش میزنه. ننش پیغون فرستاده که چند دست لباس واسه بچه دوخته بره اونا رو بیاره، ببینم دیگه چی کم و کس دارم. فقط پوری حواستو خوب جمع کن. نذاری پسر زیاد بهت نزدیک بشه ها، یا بخواد یه وقت خدایی نکرده دستمالیت کنه. این پسرای شهری خیلی زرنگن. از سادگیت سوء استفاده نکنه کار دستت بده. خیالشو راحت کردم که محمد همچین آدمی نیست. بعدم باهاش خداحافظی کردم و با سرعت به سمت خیابون اصلی رفتم. از دور ماشین محمد رو دیدم. خودش هم سرشو گذاشته بود رو فرمون و انگار خواب بود. نزدیک شدم و آهسته ضربه‌ای به شیشه ماشین زدم. تکونی خورد و سرشو بالا گرفت. چشماش سرخ شده بود و مشخص بود خواب بوده. با دیدنم لبخندی زد و درو برام باز کرد. که با ناراحتی گفتم ببخشید، خیلی طول کشید، مزاحمت شدم. مهربون نگام کرد و گفت اگه بدونم خانوما مهمونی پنجشنبه رو میاد، خستگی و بیخوابی این مدتی که ازت بیخبر بودم جبران میشه. هنوز تردید داشتم تو درست و غلط بودن کارم. عقلم میگفت این کار غلطه. غلط‌تر از خودشم وجود نداره. اما امان از دلم. من بعد جور دل و دین باخته بودم و چشمام به واسطه این عشق کور شده بود. با خودم میگفتم اگه برم و به قول توران بلای سرم بیاره چی؟ اگه اصلا نتونم اون رابطه رو به هم بزنم چی؟ آخ که سرم پر از فکر و خیال بود. محمد که سکوتم و دید دستی جلوی چشمم تکون داد. چی شدی؟ خوابت برد؟ خواهرت راضی شد؟ سری تکون دادم و زمزمه کردم نه، نمیدونم. نه، یعنی آره، راضی شد. یهو با هیجان گفت عالیه، پس چرا ناراحتی؟ نگاه ازش گرفتم و گفتم چون دلهوره دارم. دلهوره واسه چی؟ آخه من تا حالا مهمونی اینجوری نرفتم. بابت مهمونی و بودن تو جمع آدمایی که نمیشناسم عجیب دلهوره به جونم افتاده. اما درد من فقط اون مهمونی و آدمایی که نمیشناختم نبود. درد من درست یا غلط بودن کاری بود که داشتم انجام میدادم. هرچند ته قلبم میدونستم که غلطه، اما انگار یه حس لعنتی بهم میگفت باید بری. غرق فکر و خیال بودم که محمد گفت من هستم دیگه. میدونی که جای بد نمیبرمت. وقتی دید با این حرفش تغییری تو حال من ایجاد نشد، سرشو خم کرد سمتم و گفت میدونی که اونقدر دوست دارم که نذارم اذیت بشی. مگه نه؟ سری تکون دادم و نگاهمو به خیابون دوختم. کمی دورتر از خونه محمد ماشینو نگه داشت. خداحافظی کردم و خواستم پیاده شم که صدام کرد و گفت پوران میای دیگه. لبخند کمجونی زدم و گفتم میام. فقط تا پنجشنبه دیگه نمیتونم از خونه بیام بیرون. پنجشنبه هم رأس ساعت 6 بیا خونه خواهرم دنبالم. لبخندی زد و دستشو گذاشت روی چشمش و چشمی گفت. چشم ازش گرفتم و با عجله به سمت خونه رفتم. وارد سالن که شدم چشمم به زبیده خانم افتاد. داشت لیوان آب میبر و میبرد بالا. منو که دید سری جلو اومد و گفت خوب شد اومدی. عباس یکم مریض احواله.
انگار سرما خورده. بیا اینو ببر براش بخوره بلکه کمی بهتر بشه. چشم گفتم و لیوان آب پرتقال ازش گرفتم و رفتم بالا. عباس حسابی سرما خورده بود و سرفه میکرد. با هزار جور خواهش و تمنا آب پرتقال و همراه قرصی که مادرش داده بود به خوردش دادم. اون شب همش به فکر مهمونی بودم که قراره چطور بگذره و کیا رو ببینم و چطور میشه. اما خب ته دلم بدجور میترسیدم و انگار از وقتی که پامو تو خونه گذاشته بودم برعکس بعد از ظهر که با محمد بودم یه نیروی منو به نرفتن ترغیب میکرد. اون شب عباس حالش به شدت بد شد. تب کرده بود و مدام هزیون میگفت. من و زبیده خانوم تا نزدیکای صبح بالا سرش بیدار بودیم و مدام پاشویش میکردیم. دمدمای صبح بود که بالاخره تبش پایین اومد و ما هم تونستیم کمی بخوابیم. فردای اون روز حال عباس به مراتب بدتر شد. مدام بالا می آورد و وضعیت گوارشش به شدت به هم ریخته بود، جوری که مدام خودشو کثیف می کرد. زبیده خانم کلافه شده بود و با آقا حجت گفته بود بره و با دکتر بیاد. دکتر اومد و عباسو ویزیت کرد و براش سرم نوشت و کلی دارو. الهه هم تا خبر حال بد عباسو شنیده بود، اومده بود بالا سرش و خودش شخصا براش سرم زد. داروهاشو هم مرتب قسمت بندی کرد تا بهش بدیم. الحق که از خواهرای بی احساس عباس خیلی با محبت تر بود. تا روز چهارشنبه کلاً درگیر حال بد عباس بودیم. مدام تب می‌کرد و بالا می آورد. بیشتر بار مسئولیتم روی دوش من بود. شبا تا صبح من بالا سرش بودم و مراقب تبش بودم. روزا هم معمولاً الهه می اومد و کمک حال من بود. چند باری هم اصرار کرده بود عباسو ببریم بیمارستان. اما زبیده خانم قبول نمی‌کرد. میگفت عباس از محیط بیمارستان میترسه و با رفتاری که داره توجه همه رو به خودش جلب میکنه. پس بهتره خونه بمونه و پزشک هر روز بیاد و ویزیتش کنه. عباس اما توی همون چند روز به شدت لاغر شده بود و بعد غذا. برای خوردن یه قاشق غذا من و الهه کلی التماسش میکردیم تا دهن باز کنه. دانیال هم هر بار الهه رو بالای سر عباس میدید شاکی میشد و کلی غر میزد. اما انگار به قول الهه غریبه ها بیشتر دلسوز عباس بودن تا خانواده همخونه خودش. چهارشنبه عصر بود و عباس کمی حالش بهتر شده بود. داشتم با خواهش و التماس کاسه سوپش رو به خوردش میدادم که زنگ تلفن به صدا در اومد. کمی بعد رباب صدام کرد و گفت خواهرت پشت تلفنه. تازه یادم افتاد با توران قرار گذاشتم تا به زبیده خانم زنگ بزنه و اجازه‌مو بگیره تا بتونم برم خونش. اما با وجود حال بد عباس نمیدونستم رفتنم درسته یا نه. به محض برداشتن تلفن توران بی مقدمه گفت گوشی رو بده مادر شوهرت بهش بگم فردا بیای خونه ما. اصلا از صبح بیا همینجا حاضر شو. نگاهی به قیافه بیحال عباس انداختم و زمزمه کردم عباس ناخوشه. چند روزه همش سرم میزنه و دکتر میاد بالا سرش. نمیتونم بیام. توران اما با اعتراض گفت اون همه آدم تو اون خونه است. چند روزه حمالی کردی بسه. من به امید تو مجیدو فرستادم برده. شبا نمیتونم تنها بمونم. ولی باید بیای پیش من. من به حساب حرف تو بود که اونو فرستادم. نمیشه که شبا تنها بمونم. دروغ چرا؟ حال بد عباس واسم یه نشونه بود که به اون مهمونی نرم و نمیخواستم برم. اما الان دوباره درگیر توران شده بودم. تورانی که با حماقت محض کماکان باهاش در ارتباط بودم. کاش که نفر اون روزا بود تا راهنمای درست زندگیم میشد و راه درست و غلط رو به هم نشون میداد. اون روزا به شدت از ننه و آقام شاکی بودم. اونایی که همینجوری منو تو شهر غریب به امان خدا ول کرده بودن و حتی تو این مدت یه سر خشک و خالی هم به من نزده بودن. هرچند میدونستم ننه قطعاً به خاطر علی و حسینی که نمیتونه جایی بره. اما خب منم دخترش بودم. باید یه سر به من میزد. اون بهتر از هر کسی میدونست که توران عقل درست درمونی نداره و هیچ وقت هم رابطه خوبی با من نداشته. همینطور که توران پشت تلفن غرغر میکرد، چشمم به زبیده خانم افتاد که داشت از پله ها بالا میومد. کلافه و مستصل از غرغرای توران و اینکه چرا قالش گذاشتم گفتم آخه عباس ممکنه شب حالش بد بشه. نمیشه که من نباشم. زبیده خانم که انگار صدامو شنیده بود با کنجکاوی گفت چی شده؟ تلفنو کمی فاصله دادم و دستمو گذاشتم روش و گفتم تورانه. میگه آقا مجید رفته روستا. منم آبستنم و شب میترسم تنها بمونم. میخواد فردا رو برم پیشش شبم بمونم پیشش. ولی من دوست ندارم برم. بهش گفتم عباس مریضه و نمیشه. زبیده خانم یهو با مهربونی گفت خب بگو اون بیاد اینجا بمونه. لبخند نصف نیمه‌ای زدم و گفتم چشم الان بهش میگم. موضوع به توران گفتم. اما توران مرغش یه پا داشت و میگفت نه.
واسه همین گفتم چی بگم؟ انگار قبول نمیکنه. اصرارم داره که با خودتون حرف بزنه. گوشی رو دادم دست زبیده خانم و دعا میکردم زبیده خانم توران رو راضی کنه به اومدن. چون هرچی به روز مهمونی نزدیک میشدم اضطراب و دلهره عجیبی به جونم افتاده بود که نمیدونم از کجا نشأت میگرفت. زبیده خانم چند دقیقه‌ای با توران حرف زد و در نهایت گفت باشه عزیزم، هر جور خودت راحتی. پوریم این چند روز خیلی اذیت شده. حتی شبا نتونسته درست درمون بخوابه. عباسم خدا رو شکر الان بهتره. دیگه نیازی نیست کسی شب پیشش بمونه. اینا رو گفت و گوشی تلفن رو گذاشت سر جاش و برگشت سمت من. این چند روز حسابی خسته شدی. یکم برو با خواهرت وقت بگذرون. خواستی جمعه هم پیشش بمون. اگرم شوهرش تا شنبه نیومد، راضیش کن شنبه بیاد اینجا. تو اون لحظه از محبت زبیده خانم واقعا شرمنده شدم. زیر لب ازش تشکر کردم و برگشتم سراغ کار خودم. فقط خدا میدونست که چقدر تردید تو دلم بود و چطور ترسیده بودم از رفتن به اون مهمونی. اما انگار بین دوراهی عقل و احساسم گیر کرده بودم. اون شب و تا صبح همش کابوس دیدم. انگار تو خواب چند نفر دنبالم بودن و من راه فراری نداشتم. دانیال با صورتی ترسناک به هم میخندید و مسخرم میکرد و تورانم مدام ازم پول میخواست و من بین تمام مشکلات تنها بودم. دستم واسه زبیده خانم و آقا حجت رو شده بود و پرتم کرده بودم بیرون. ننه و آقام اصلا منو راه نمیدادن تو خونشون. اونقدر اون کابوس ترسناک بود که صبح که بلند شدم سردرد عجیبی داشتم و حسابی بدخلق بودم و اخمام تو هم بود. زبیده خانم که پیگیر حالم شد بهش گفتم شب گذشته بد خوابیدم و از سر خودم بازش کردم. یادم اون روز هیچ خبری از الهه و دانیال نشد. فقط الهه تلفنی سراغ عباسو گرفته بود. منم قبل از نهار 2 دست لباس برداشتم و قابلمه لوبیا پلویی که رباب درست کرده بود رو برداشتم و راهی خونه توران شدم. اونقدر بابت پنهونکاری و دروغام دلهره داشتم و عذاب وجدان که شک نداشتم چیزی از اون مهمونی نمیفهمم. اصلا کاش میشد نرم. توران که منو دید اول از همه سراغ طلاها رو گرفت. بی‌حوصله قابلمه غذا رو دادم دستش و گفتم عباس این چند روز مریض بوده، هیچ کدوم از ما حال روز خوشی نداشتیم. اون وقت تو به فکر طلاهایی؟ با همون 4000 تومان برید یه خونه بخرید دیگه. توران با عصبانیت براق شد تو صورتم. انگار یادت رفته چی بهت گفتم. اگه واسم جورش نکنی بلایی به سرت میارم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. با عصبانیت گفتم باشه، پس حداقل 4000 تومان رو بهش بدید تا اون موقع من یه خاکی هم به سرم میریزم. قصد داشتم اگه توران بیش از حد بهم فشار آورد طلاهای خودم رو بهش بدم تا دست از سرم برداره. چون میدونستم زبیده خانم کسی نیست که پیگیر طلاهای من باشه. اونا رو به خودم داده بود و دیگه کاری به کارشون نداشت. هرچند که طلاهای من فکر نمی‌کنم 3000 تومان میشد. کیف دستی که توش لباسامو گذاشته بودم و یه گوشه گذاشتم و بی‌حوصله گفتم دیشب اصلا نتونستم بخوابم. از بس که دلهره این مهمونی رو داشتم. توران خونسرد مشغول کشیدن غذا شد. از بس خری. به خدا این دختر شهریا 1000 جور دروغ میگن و پنهونکاری میکنن. همین خواهر شوهرای خودت. مطمئن باش 100 تا رفیق دارن. حالا تو یه مهمونی ساده میخوای بری، برو صورتت تو آینه ببین. عین گچ سفید شدی. اصلا واسه چی ترسیدی؟ کسی قرار نیست چیزی بفهمه. همه فکر میکنن تو اینجایی. به خدا پوری. ما که تو ده بزرگ شدیم از خیلی لذت‌ها محروم بودیم. من از در و همسایه‌ها شنیدم چقدر دخترها تو شهر آزادی دارن. تازه قبل از انقلاب دخترها کلاب میرفتن. تو اصلا میدونی کلاب چیه؟ میرفتن یه جایی هم زهرماری میخوردن هم میرقصیدن. ما هم عین بدبختا تو ده پهن گوسفند جمع میکردیم. از زمانی هم که دست چپ و راستمون رو شناختیم حتی با پسرمو و پسر خاله هامون هم دیگه رفت و آمد نکردیم. به خدا من یه ماجراهایی از این در و همسایه ها شنیدم که بگم باورت نمیشه. بعد من بدبخت از شوهر خودم آبستن شدم. ننه یه جوری رفتار میکرد انگار از مرد غریبه بچه دار شدم. حالا اینو رو ولش کن. بیا و یه شب تو زندگیت خوش بگذرون. به خدا اگه زندگیت عین آدم بود بهت میگفتم اشتباهه. که البته اون موقع میدونستم خودت هم این کارا رو نمی‌کنی. اما با این شوهر نصف و نیمه‌ای که تو داری که انگار بچه است، والا که هیچ کاریت ایراد نداره. حالا هم بیا غذاتو بخور. با بیمیلی تموم شروع کردم به بازی کردن با نهارم. اصلا حتی یه قاشقم از گلوم پایین نمیرفت. تورانم سعی میکرد از هر دری حرف بزنه و سرمو گرم کنه. این که چرا اینقدرم اصرار داشت که من حتما به این مهمونی برم دیگه واسم مهم نبود. چون اون چیزایی رو که نباید میفهمید و میفهمید.
این مهمونیم مثل بقیه چیزا. بعدشم چون فکر میکرد قراره بقیه پول واسش جور کنم، دیگه بعید میدونستم بخواد دستیسه‌ای واسم جور کنه بدتر از اون چیزایی که قبلا گفته بود. سفره ناهار رو که جمع کردم اونقدر خسته بودم که یه گوشه از اتاق دراز کشیدم و خوابم برد. بلند که شدم سرم درد میکرد و قصد داشتم اصلا حاضر نشم و به محمدم بگم نمیام. اما توران ولکنه ماجرا نبود. اونقدر دوباره تو گوشم خوند که با خودم گفتم راست میگه. این آخرین دیداره. همه چیزو همین امشب تموم میکنم و سرمو گرم زندگی با عباس و درس خوندن میکنم. لباسی که آورده بودم و توران اصلا نپسندید و گفت این چی آوردی؟ میگفت ساده است. آخر سرم یهو انگار یادش بیاد که محمد یه پیراهن توسی واسم آورده، دوید از پشت پرده‌ای که لباساشون رو اونجا میذاشتن لباسو آورد داد دستم. با ترس و دلشوره لباسو تن کردم. موهای بلندم و هم توران برام فرق وسط زد و از پشت کمی مرتبش کرد. بعدم رفت و ماتیکش آورد و کمی روی گونه‌هامو یه ذره هم به لبم زد. و رأس ساعتی که با محمد وعده داشتم با 1000 جور نگرانی از خونه که توران بیرون زدم. همین که رسیدم سر خیابون ماشین محمد رو دیدم. با دیدن من کمی دنده عقب گرفت و جلوی پام نگه داشت. از ماشین پیاده شد و با ذوق و شوق نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت به به، عجب خانوم قشنگی. چقدر عوض شدی. چقدر این پیراهن بهت میاد. مبارکت باشه. اونقدر لحن صداش قلبم آروم کرد. انگار همون چند جمله و لحن صداش تونسته بود آرامش رو به قلبم برگردونه. نفس عمیقی کشیدم و ازش تشکر کردم. در ماشین رو باز کرد و با احترام ازم خواست سوار شم. از درون میلرزیدم اما مدام خودم رو دلداری میدادم و حرفای توران رو مرور میکردم تا بتونم به این اضطراب و لرزی که به جونم افتاده بود غلبه کنم. نمیدونم با وجود این همه اضطراب چرا این کارو کرده بودم. چرا راهی این مهمونی شده بودم که اینقدر ازش واهمه داشتم. ماشین که به حرکت در اومد محمد همونطور که چشمش به خیابون بود گفت با این سر و بس تو مهمونی از کنارم تکون نخوری یا؟ با تعجب گفتم سر و بسم مگه چشه؟ مشکلی داره؟ خنده مستانه‌ای کرد و گفت آره، مشکلش اینه که زیادی قشنگ شدی پوران خانم. الان شدی عین شاهزاده های قجری. با همون نگاه معصومت شک ندارم دل خیلیا اسیرت میشه. واسه همینم خوش ندارم از کنارم جنب بخوری. آخ که با این حرفش چقدر خودمو سرزنش کردم. این مرد منو معصوم میدونست و من 1000 جور دروغ بهش گفته بودم. تا رسیدن به مهمونی محمد مدام فقط تعریف و تمجید ازم میکرد و منم خجالت زده سرمو پایین انداخته بودم. ماشین محمد جلوی در یه خونه بزرگ و 2 طبقه نگه داشت. خونه نمای آجر داشت. از ماشین پیاده شدیم و پا به پای هم به سمت در رفتیم. محمد کمی به هم نزدیک شد و گفت اینجا خونه یکی از دوستای قدیمی منه. اسمش محسنه. از بچگی با هم رفیق بودیم. هم محله‌ای و هم مدرسه‌ای. بعدها هم دانشگاهی و همکار. محسن چند ماهی هست به سرش زده از ایران بره. الانم این مهمونی رو ترتیب داده تا از دوستاش خداحافظی کنه. چون 3 روز دیگه داره واسه همیشه همراه همسرش از ایران میره. در خونه باز شد و همزمان صدای موزیک ملایمی به گوشم رسید و همونطور که داشتم به تعریف محمد در مورد دوستش گوش می‌کردم از حیاط پردار و درخت عبور کردیم و به سمت ساختمون اصلی رفتیم. مرد و 2 تا زن جوون که هر سه به نظر هم سن و سال محمد بودن جلوی در به استقبالمون اومدن. هر 2 زن لباس باز و راحتی پوشیده بودن و خیلی راحت محمد رو بغل کردن و گونه‌ش رو بوسیدن. منم اونقدر هول کرده بودم که پشت محمد پناه گرفته بودم و با خجالت سرمو پایین انداخته بودم. یکی از زن‌ها نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت وای محمد، نگو که این دختر همون پوران معروفه. این که خیلی بچه ساله. از کی تا حالا با بچه‌ها میپری مهندس. محمد با محبت دستشو بدون اینکه به بدنم بزنه حائل کمرم کرد و مجبورم کرد کمی جلو بیام و بعد منو به دوستاش معرفی کرد. نامزد عزیزم پوران. ایشونم دوستم محسن که برات گفته بودم. همسرش سارا و خواهر 2 قلوی همسرش سپیده. با گفتن کلمه نامزد عرق شرمی رو کمرم نشست و ضربان قلبم بالا رفت. البته نه از هیجان، از ترس و صدایی تو سرم شماتتم میکرد. من شوهردار و چه به همچین مهمونی. سری تکون دادم و سعی کردم خجالت رو کنار بذارم و شبیه به الهه رفتار کنم. گلویی صاف کردم و با صدایی تقریبا بلند سلام کردم. مرد جوون که رفتار محمد رو با من دیده بود دستشو برای سلام کردن جلو نیورد و از همون دعوت کرد بریم تو. سپیده هم همراه ما وارد سالن بزرگ خونه شد.
انگار هنوز باورش نمیشد که من نامزد محمد باشم. تعارف کرد تا روی صندلی بشینیم. خودش هم همونطور که داشت لیوانه آب میبر و از روی میز برمی‌داشت تا برای ما بیاره، رو به محمد گفت: واقعا فکر نمی‌کردم دختری که اینقدر ازش تعریف کرده بودی یه دختر بچه اینقدری باشه. اصلا چطور با همچین دختری میتونی حرف مشترک داشته باشی؟ هان؟ از این حرفش لجم گرفت. یه جوری رفتار میکرد انگار من اونجا وجود نداشتم. محمد با اخمایی در هم گفت: من حساسیت زیادی رو پوران دارم. اصلا دوست ندارم ذره اینا راحت بشه. لطفاً اگه میخوای همچین حرفایی بزنی ما رو تنها بذار. سپیده نگاه تندی به من انداخت و گفت: الحق که خلایق هر چه لایق. منو بگو که خیال میکردم پورانی که میگی ساخته ی ذهنته و میخوای منو عذاب بدی. اما اگه تو با همچین دختر بچه‌ای خوشی من مانعت نمیشم. لیاقتت حتما در همین حده. اینو گفت و با قدمای بلند از همون فاصله گرفت. حالا که فهمیده بودم این دختر به محمد چشم داره، با حسرت نگاش کردم. قد بلند بود، با اندامی کشیده و موهای بلند روشن. پیراهن ساتن آبی رنگی به تن داشت و کفش پاشنه بلندی که صدای تق-تقش سرمو به درد آورده بود. اونقدر حرفه‌ای آرایش کرده بود که چشمای درشتشو قشنگ‌تر کرده بود. در مقابل اون من یه پیراهن ساده و تیره تنم بود و موهامم خیلی ساده پشت سرم مرتب شده بود. حتی من آرایشی هم نداشتم جز همون ماتیکی که توران دقیقی 90 کمی روی گونه‌هام و یه ذره هم رو لبم مالیده بود که اونم فکر کنم تا الان کامل پاک شده بود. محمد که انگار متوجه حال خراب من شده بود کمی خودش رو به سمتم کشوند و گفت: حرفشو نشنیده بگیر. دختر رک و بی پرواییه. با حسرت گفتم: دوستش داشتی؟ یعنی قبلا با هم بودید؟ خیلی راحت گفت: نه، دوستش نداشتم. به اصرار خودش مدتی با هم دوست بودیم که در نهایت به 2 ماه نکشید و من تمومش کردم. به این چیزا اهمیت نده. قراره امشب بهت خوش بگذره. واسه همین اینجایی. سری تکون دادم و دیگه چیزی نگفتم و چشم چرخوندم ببینم مهمونی چطوره. محمد راست میگفت. یه مهمونی ساده بود. هر گوشه ی سالن عده‌ای جمع شده بودن و در مورد درس و دانشگاه و رشته تحصیلی آینده کاریشون تو ایران و خارج از کشور با هم صحبت می‌کردن و صدای موزیک ملایمی هم از ضبط صوت خونه به گوش می‌رسید. چند نفری هم گوشه ایستاده بودن و شربت می‌خوردن و با هم حرف می‌زدن و بلند بلند می‌خندیدن. محمد کمی به سمتم خم شد. دوست داری با همکارام آشنا بشی؟ چشمامو روی هم فشار دادم و از جا بلند شدم. با وجود اینکه به شدت بابت لباس آرایشم معذب بودم، اما سعی کردم با محمد همراهی کنم. وارد جمع همکاراش که شدیم، همه انگار منو به اسم میشناختن. رفتارشونم با هم خوب و صمیمی بود. 3 مرد و 2 زن بودن که گویا تو دفتر مهندسی کار میکردن و هر کسی مسئولیتی به عهده داشت. سرم گرم گوش دادم به حرف یکی از خانوما در مورد ماجرای افتادن مادرش از پله‌ها و شکستن پاش بود که یکی از مردا اشاره‌ای به محمد کرد و آهسته گفت: امشب دانیالم دعوته. میدونستم بفهمی نمیای. واسه همینم بهت نگفتم. البته هنوز نیومده. شانست بزنه و نیاد کلا. شنیدن اسم دانیا دلهوره به جونم انداخت. محمد با هرس گفت: کی اون مرده که چه شرونو دعوت کرده؟ به محسن گفته بودم نمیخوام دیگه ببینمش. مرد جوون شونه‌ای بالا انداخت. یادت که نرفته. خانومش با سارا خیلی صمیمیه. دیگه حرفای خانوما رو نمیشنیدم. تمام بدنم میلرزید و میخواستم هر چه زودتر از اونجا برم. حتی اگه 1% احتمال داشت دانیالی که اسم میبردن همون دانیالی باشه که من میشناسم، نباید اونجا میموندم. از جام که بلند شدم محمد با تعجب گفت: چیزی شده؟ به سختی جلوی لرزش صدامو گرفتم و گفتم: میشه بریم؟ نگران خواهرمم. آبستنه و تنها. با تعجب گفت: بریم؟ ما تازه رسیدیم. حداقل 1 ساعت بمونیم بعد. داشت گریم میگرفت. نیومدن الهه به خونه و خبر گرفتن تلفنی از سال عباس شاید به این دلیل بود که داشت واسه این مهمونی حاضر میشد. از طرفی دانیالم مهندس بود. در حالی که اشک تو چشمم نشسته بود و دل و رودم داشت به هم میخورد و از فکر رو شدن دستم داشتم دیوونه میشدم، چنگی به کیف دستیم زدم و با التماس گفتم: دلم شور خواهرمو میزنه. تو رو خدا اگه میشه بریم. محمد که حال غریب منو دید سری تکون داد. باشه اینجوری نکن. فقط صبر کن محسنو پیدا کنم بهش بگم کاری پیش اومده تا یه وقت دلخور نشه. از جا بلند شدیم و برای پیدا کردن محسن و همسرش به سمت در خروجی رفتیم.
با خودم گفتم این اولین و آخرین باری بود که از مخمصه نجات پیدا کردی. این رابطه رو هر جور شده تمومش کن و این دندون لق و بکن. به سمت در ورودی رفتیم. نرسیده به در بود که چشمم به محسن و همسرش افتاد. جلوی در ایستاده بودن و با کسی خوشو بش می‌کردن. محمد گوشه آستینمو گرفت و سرش رو کشید سمت گوشم و گفت خوبی پوران؟ خوب؟ نه، اصلا خوب نبودم. خوب نبودم چون دوستای عزیز و مهربونم. یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.